پس از سالها برگشتی دوباره یوتیوب ادامه بدی. صدام میاد؟ نه صدات نمیاد. بابا تو این دنیا حالا یه دقیقه تو نکن تو این زندگی چیز کن، ایپاد بذار. الان صدام میاد الان. بابا چرا زور بی خود میزنی؟ میگم صدات نمیاد. آقا سلام. زردی گرفته. سلام داشت. نکش حاجی نکش. بعده جان من درک کن. نکن بابا. بعده بابا داداش. خودت خجالت بگیر. آیندهت عشق به خدا دارم. بچه نوه اینا عشق عشق. یه جمله به بینندگان بگو. به بینندگان نمیدونم بابا. ببین یه دونه نصیحت برای زندگی تو ایران بکن. خودم والا نمیدونم. هیچی نمیدونم. آقا به نظر شما سلام. یه دقیقه صبر کن. به نظر شما امسال اسپانیا قهرمانه یا آرژانتین؟ اسپانیا. من خودم رونالدو فنم ولی دوست دارم با آرژانتین قهرمان شه. به عشق مسی. لایک مسی لایک. گفتش که بگی بخواب 6 صبح. راستم میگی دیگه 6 صبح دیگه بخوابیم دیگه. ولی خب ما خواب نریم ویدیو داریم. سلام. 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 بابا همه خوابن. آروم صحبت کنه. همه خوابن. قطع کنم بزنم. نه بزنم. نه نزن. یه سوال به مادری که میگه بخواب الان باید چی گفت؟ باید بگی خودت بخواب الان. اسپانیا. من خودم رونالدو فنم ولی به عشق مسی دوست دارم آرژانتین قهرمان شه. به عشق مسی. چطور میشه؟ رونالدو فن تو رونالدو فن اینجوریه. خب چرا به مسی عشق داری؟ نمیفهمم. بابا عشق ندارم بهش. هیچ حسی بهش ندارم ولی خب بازیکن بزرگیه دیگه. نه یامال داره لابد تو 19 سالگی. یامال اینجوری داره. نگو راجع به یامال. چی؟ خدایی اون خیلی خوب بلده اون. یامال فنی نکنه. نه من فن هیچ کسی نیستم ولی خب من فن پروژکتورم. ولی هالند. هالند جدی میگم. هالند عشقه. یه موهات شبیشه یه کوچولکی بلند کنی. الان به نظر من در حال حاضر با اینکه رونالدو بهترین تاریخه ولی به نظر من در حال حاضر هالند بهترین بازیکن دنیاست در حال حاضر. خب شما یک جمله به بینندگان عزیز بگو. بینندگان کیان؟ بینندگان سابسکرایبر یوتیوبن. الان داری ویدیو میگیری؟ نه برو سگ من نها نمی‌کنم. یه جمله بگو در وصف زندگی تو ایران به تمام رنج سنی از 10 سال تا 90 سال. شاید تو دنیای دیگه. قلبم گرفت. ریدم تو خودم. تو ایرانی؟ ایرانی؟ آره. پشمام یه ذره چه قیافه خفنی داری. تو ایران زندگی میکنی؟ نه ایران نه؟ ای با کجایی؟ من سوئد. خب بچه الان هدفتون از این آرایش عجیب چیه؟ این گاسماسا که نیستین. نه بابا اولین بار این شکل کردیم. ما ساعت 12 اینجایی. از ساعت 12 این 4 ساعت اینجایی. آقا شما چند سالتونه؟ بذار حدس بزنم. پس ببین شما فامیلی رفیق نیستین. اینو درست گفتم؟ آره. خب
حالا گوش بده. شما دوتا دختر خاله این. نه دختر دختر دایی دختر عمید. آجی ناموسن درست گفتم؟ حالا کدوم دختر داییه؟ ببین اون دختر داییه تو دختر عمه‌ای. جدی داری میگی؟ ناموسن داری میگی؟ حالا سنتون رو میخوام حدس بزنم. سنتون رو. اون پشتیه بزرگتر از توه. اون 2 سال از تو بزرگتره. به نظر من 2 سال از تو بزرگتره. اینم درست گفتم؟ باورم نمیشه. همینجوری دارم میگم. الان اینجا خونه کیه؟ وایسا. اینجا خونه مام بزرگ با بزرگتونه. آدمی؟ میگم 4 صبح احتمالاً چشم سومم باز شده. خب پس تو یعنی تو 13 سالته. یکی هم داره میخنده پیشت. کیه اون؟ کسی پیشته؟